بسم الله الرحمن الرحیم. امروزی لکچریم در کویک بوک مربوطی اکاونتس است که چطور اکاونت در کویک بوک جو کرده میتانیم که چارت آف اکاونت ما در چارت آف اکاونت جو کرده میتانیم که ما در اکاونتینگ خواندیم که 5 میجرز اکاونتس کتی ما هستند که asset, liability, owner equity and revenue and expenses است. حالی ما چطور چارت آف اکاونت در کویک بوک آورده میتانم. ما در کویک بوک از 5 چارت آف اکاونت آورده میتانم. یکی خودی در هوم سکرین سر هوم که کلیک میکنم اینجا میان این پیج میان اینجا چارت آف اکاونتس است. سرش که کلیک میکنین خود چارت آف اکاونت اوپن میشه. دیگه که از لیست ما چارت آف اکاونت آورده میتانم اینجا هستن. در لیست چارت آف اکاونت سرش کلیک میکنیم چارت آف اکاونت چی میشه؟ اوپن میشه. دیگه جایی که از اکاونتنت ما میتونم که چارت آف اکاونت اوپن کنم. دیگه که از کمپانی ما چارت آف اکاونت آورده میتونم که اینجا هستن چارت آف اکاونتس. دیگه که از شارتکت است کنترل ای. از روی کنترل ای ما چارت آف اکاونت در کویک بوک آورده میتونم. اینجا در این لکچر ما چطور یک اکاونت جو کرده میتونم، چطور یک اکاونت ایدیت کرده میتونم، یا چطور یک اکاونت دیلیت میکنم، یا چطور یک اکاونت ایناکتیو میکنم. در وقتی که ما ای پیج چارت آف اکاونتس اوپن کردم اینجا میایم پایین به نام اکاونت است. اینجا نوشتگی است که اکاونت. سر اکاونت اینجا یک چیز است، سر زی کلیک میکنم اینجا نیو که نیو میزنم اکاونت چی میشه. ای پیج کلا اوپن میشه. در ای پیج ما میخوام یک اکاونت جو میکنم فور اگزامپل از اکسپنسز. سر اکسپنسز کلیک میکنم باز میم اینجا کنتینیو که کنتینیو. سر کنتینیو که کلیک کردم اینجا مین اکاونت تایپ. از اینجا ما تایپ آف اکاونتش تغییر کرده میتونم که ما گفتم پیش که 5 تایپ آف اکاونت که از کتی ما هستن. اینجا ای کلی اکاونت مربوطی همو 5 تایپ میشه. دیگه که است اکاونت نیم است. در اکاونت نیم ما یک نیم نوشته میکنم با اکاونتیم. فور اگزامپل نوشته میکنم کیچن expenses. اینجا select from examples. ما میتونم از این اگزامپل یا مثال از این سلیکت کرده یا انتخاب کرده میتونم یک اکاونت. دیگه که سب اکاونت. این سب اکاونت که چی میشن؟ در کدام وقت که یک اکاونت ما جور میکنم و مربوط دیگه اکاونت میشه سبش میشه. ما باز این سری سب اکاونت اینجا کلیک میکنم این تکمار میشه و باز از اینجا اکاونت انتخاب کرده میتونم. این اکاونت سب چیز نمیشه به این خاطر ما سب نکردم. در اینجا که هستن description. در description ما توضیح مربوطی اکاونت نوشته کرده میتونم. دیگه که هست نوت هستن. ما در این پیج صرف که با وقت ما میخوایم یک اکاونت جور کنم امو تایپ آف اکاونت بر ما مهم است. دیگه که هست اکاونت نیم. امو دوتا بسیار مهم است. باز پایین میم اینجا سیف اینکلوز. ای که سری ما سیف اینکلوز کلیک کنم ای اکاونت سیف میشه و ای صفحه که هستن برتن معلوم میشه ای گم میشه. دیگه که سیف این نیو که سری سیف این نیو کلیک کردم ای اکاونت سیف میشه و ای صفحه که واپس چی کلاوی اوپن میشه واپس می ای صفحه. دیگه که کنسل که سری کنسل کلیک کردم ای اکاونت سیف نمیشه و ای صفحه میرن. ما علی سری سیف اینکلوز کلیک میکنم. اینجا آمد به نام کیچن اکسپنسز. دیگه که ما چطور یک اکاونت در چارت آف اکاونت جو کرده میتونم سر یک هر کدام اکاونت رایت کلیک میکنم اینجا میای نیو. سر نیو که کلیک کردم امو صفحه باز واز میشه. اینجا اکسپنسز سر اکسپنسز هر کدام که شما میخواین سرش کلیک کرده میتونی. کنتینیو سر کنتینیو که کلیک کردم آلی یک اکاونت میتونم به نام فود اکسپنسز. فود اکسپنسز ما میخوایم که سب اکاونتی چی کنم کیچن کنم. کیچن اکسپنسز ای سب اکاونتی کیچن کردم آلی سیف این نیو
میبینین امو اکانت که ما سیف شده این صفحه چی واپس آمد که کنسل میزنم این صفحه دور میشه. اینجا میبینین که کیچن اکسپنسز سب اکانتش کی است فود اکسپنسز آمد. دیگه کی است ما یک اکانت چطور جور کردم میتونم این صفحه بر ما که کدام وقت واس کردم از کنترل ان یک اکانت جور کردم میتونم. اینجا کی از فیکس اسیت است اینکم است مثال عایدات از ما که چه که عایدات داشته باشیم از سیلز از سرویسز از خدمات از دیگه چیزایی که ما عایدات داشته باشیم برش اکانت جو کده میتونم. دیگه کی از فیکس اسیت است که ما که فیکس چه که فیکس اسیت داشته باشیم بر او اکانت جو کده میتونم. اینجا خودش اکانت ها آمدم فیکس بیلدینگ است لند ماشینری است اکویپمنت است. دیگه کی از بانک است. در بانک ما چطور یک اکاونت جو کده میتونم. بانک از ما کرنت اسیت هستند و کلی اکاونت هایی که مربوط کیش میشن مثال کیش این هند است پیتی کیش است سیوینگ است یا بانک اکاونت است. ما از بانک ما باید به او اکاونت های پی بانک انتخاب کنم. حالی ما میم یک اکاونت جور میکنم به بانک سر کنتینیو کلیک میکنم. اینجا اکاونت تایپ کی است بانک است. یک اکاونت میتونم به نام نی فور اگزامپل ما دارم ای بی بانک اکاونت دارم بانک او یو اس دی پیش داری ما افغانی جور کردم حالی یو اس دی میزنم. اینجا که در اکاونت نیم اکاونت نوشته کردم اینجا واپس دیسکریپشن همون چیز هستن. اینجا بانک اکاونت نمبر زده میشه. من مثال فور اگزامپل این بانک اکاونت چی کردم نمبر برش نوشته کردم. اینجا که روتینگ نمبر هستن کدام نمبر که در اکاونتی بانک اکاونت یا در کارت هستن روتینگ نمبر به نام روتینگ نمبر اینجا نوشته میشن. اینجا ما میتونیم که چه که بیلانس یا چه که پیسه در بانک اکاونت ما هستن او نوشته کده میتونیم. انتر اوپنینگ بیلانس سرش کلیک میکنیم. اینجا میاین استیتمنت اندینگ بیلانس که مثال چه که پیسه کتی شما بود در وقتی که ای اکاونت در اکاونت کویک بوک جور میکدین. اینجا امو که پیسه نوشته میکنم. فور اگزامپل کتی ما مثال $5000 بود 50,000 بود 5000 چی کردم نوشته کردم. اینجا که استیتمنت اندینگ دیت است. در اینجا شما میتونین که با کدام تاریخ ای اکاونت شما ای کمپانی جور کردین یا از کدام سال مالی شما آغاز میشه از کدام تاریخ از او تاریخ هم نوشته کردم میتونین. ما امروز تاریخی 24 است ای چی میکنم سلیکت برش میکنم اوکی سری اوکی که کلیک کردم. اینجا بیلانس آمد کتی ما 5000. اینجا ای اکاونت ما چی میکنم سیف انکلوز میگه set up online services to save time no sir no علی کتی ما ای بی بانک یو اس دی اکاونت آمد. ای اکاونت تایپش است که بانک هستن. بیلانس توتال چی که بیلانس در داخلش است 5000. اینجا کی هستن اتچ است مثال میخواین یک داکومنت کتش اتچ کده میتونین. ای شد جور کردن اکاونت. دیگه کی هستن ادیت کردن اکاونت. چطور یک اکاونت ادیت کردن میتونیم. اینجا میای کنترل ای از ای ادیتس از ای طریقه ما میتونیم یا اینجا خود مثال در ای بی بانک سرش رایت کلیک میکنم میای ادیت اکاونت سر ادیت کلیک میکنم. اینجا مثال اکاونت تایپ شما تغییر کرده میتونین نامش هم تغییر کرده میتونین. اینجا اکاونت نمبر یه هر چیز که است شما یه تغییر کرده می بیلانسی که هستن این میخوایم تغییر کنم. $ساین برش چی کردم اضافه کردم. یه ای را اضافه کردم 50,000 کردم. اینجا بیلانس که ما چی شد 50,000 سیف انکلوز میکنم. اینجا میبینین 50,000 شد. یا میخوایم یک اکاونت هستن به نام automobile expenses ای ادیت میکنم سری رایت کلیک میکنم ادیت. اینجا ای expenses دور میکنم به نام یک مثال فرنیچر. با فرنیچر
ما یک اکانت جور میکنم فرنیچر، باید اینجا ما اکانت تایپ شدو چی کنم تغییر کنم به فیکس اسید. اینجا فرنیچر چی شد جور کردم. اینجا سیف اینکلوز فیول آیل ریپیرز دیسکریپشن مینتیننس فار بیزنسی دیسکریپشن پیش که ما اکانت داشته باشم از او بود. اینجا مثال نوشته کده میتونین در فرنیچر شما چی داشته باشین که الماری هستن، چوکی یا میز و این چیزا نوشته کده میتونین. اینجا شما بیلانس اوپنینگ بیلانس مثال چه که دسته بود از فرنیچر ویلیو یا ارزش چه که بود اینجا نوشته کده میتونین. ما فور اگزامپل 2 لک افغانی چی کدم برش ای نوشته کدم. اینجا که مثال با کدام تاریخی شما اید کردین 24 کنم سرش اوکی کلیک میکنم. مثال از 2 لک افغانی ما چی فرنیچر در کمپانی دارم، سیف این کلوز میکنم. این اکانت چی شد به نام فرنیچر او اماونتش یک آمد. دیگه کی هستن ما چطور یک اکانت دیلیت کده میتونم. پیش از اینکه ما یک اکانت دیلیت کنم ما باید کلی ترانزکشن های مربوطی کدام که در اکانت هستن مربوطی اکانت او ما باید دیلیت کنم. به خاطر که امو ترانزکشن های که کتی ما در کویک بوکس او را دیلیت نکنم ما اکانت دیلیت کده نمیتونم. اینجا میم فور اگزامپل یک اکانت چی میکنم دیلیت میکنم به نامی هستن ریپیرز این مینتیننس. سرش رایت کلیک میکنم اینجا هستن دیلیت اکانت. دیلیت با سر دیلیت که کلیک کردم میگه شما میخواین که این اکانت دیلیت کنید. سر اوکی کلیک میکنم اکانت چی شد از ما دیلیت شد. دیگه یک اکانت ایناکتیو. چطور یک اکانت غیر فعال یا ایناکتیو کده میتونیم و چرا ما این کار میکنم. به این خاطر که مثال ما میخوایم یک اکانت کتی ما از بسیار وقت او استفاده نمیکنیم و میخوایم که بر ما چارت اف اکانتس محدود معلوم شوه که کدام که ما روزمره استفاده میکنم او کدام اکانت که کتی ما از بسیار وقت است ما از او استفاده نمیکنم او ما ایناکتیو میکنم. ما میخوایم که در چارت اف اکانت ها بر ما نبیه. سرش رایت کلیک میکنم اینجا میگه میک اکانت ایناکتیو. سرش ایناکتیو که کلیک کردین اکانت چی میشد از این صفحه دور میشه گم میشه. باز واپس چطوری اکانت آورده میتونم. اینجا که هستن نوشته کده include inactive. سر inactive که کلیک کردین اینجا travel expenses ما برش چلیپا در سر هستن ایما inactive کده بودم. سر خود چلیپا که کلیک میکنم این چی میشه اکتیو میشه. یک اکانت واپس میایه. یا در این اکانت رایت کلیک میکنم اینجا میک اکانت اکتیو. سرش رایت کلیک میکنم که چی میشه واپس میایه. این درسی ما بود امروز در مربوطی چارت اف اکانتس و